سلام برای بکسین اومدیم با یه پک ریمستر خیلی خفن با حجم کم، خیلی خفن. این پک بریم گیم پلی از پک ببینیم. لیتس گو. ای گنگ چه خبرها؟ خب تو اینجا پک که دیدید چه گرافیک خیلی خوبی داشت، آسمونه خفن، تایم های و تکسچرهای چراغ داشت. شاید خیلی کار نکردیم، برای همین حجم پک خیلی کمه. یعنی با همچین گرافیکی دیدید تکسچرهای نور خورشید و آسمون و چراغ و حالا دیگه مدار کلو و دیگه مثل نقشه حجمش شده 303 مگ دقیقا، یعنی 300 مگ همچین پکی. چقدر عالی هستش، یعنی 100% قرار یه نسخه خفن‌ترش رو داشته باشین، نسخه بیروزتر. کلی تکسچر خاک گرفته، خونه گرفته، اسکین گرفته، ماشین گرفته، از این نسخه ساخته بکن. الان نسخه لایت یعنی مخصوص ساخت پک، گیم پلی، ویدیو ساختن، ادیت زدن روش و پک سازه عشق میکنن. خب آسمون پک هم 100% تغییر میدیم، چون آسمون پک دیگه خاص میشه. خب تایمش ها ببینید که چقدر زیبا هستش، ستاره ها رو ببینید چقدر پرنور بود ستارهش. خب حالا چند تا نکته ریزم درباره استخراج پکتون بگم. یک، وقتی استخراج میکنه شاید به احتمال 65% به برخی از دوستانمون حدود یه خطایی بوده که کلی فایل ها گفته خراب است. خب شما اوکی رو میزنید، بعد دوباره میگید فایل کامل، یعنی بدون که حذف کنید فایل قبلی که گفته بود خرابه، استخراج کنید. دیگه اون خرابه یا اون اختاره رو براتون نمیده و دیگه کلا اوکی میشه. شاید خیلی بگن این خرابه دیگه اصلا ولش میکنه. این کار انجام میدی اوکی. خودم شخصا با همچین روشی درست کردم. فایل نصبش هم که براتون میذارم داخل کانال روبیکامون، خیلی ایزی و یه پک قشنگ و خفن. و یه نکته دیگه هم هستش، راستی ببخشید نگفتم، این هستش که چی؟ باید تغییر پردازنده بدید که دیگه چیز عادیه. اگه بلد نیستی بزنید گوگل، قشنگ میاد یاد میگیرید. اگر میخواد من آموزش بدم تو کامنت ها بگید دیگه. خب گایز در تک تک گر تو اینجا ویدیو با ما همراه بودید، لایک و کامنت یادت نره. اگه چنل رو ساب نکردی ساب کن، زنگولش رو آل بذار تا جدیدترین ویدیو ما با خبر شید.